سلام و صد سلام به همه شما دوستان موشکاف محور. موشکاف محور که میگم یعنی شما که رو محور موشکافی اخبار گام برمیدارید. راستی چه خبر از مذاکرات هسته‌ای و نرمش‌های ذلیلانه ولایت؟ مذاکرات کارشناسی هسته‌ای شنیدید بدون نتیجه گیری لازم به پایان رسید و موکول به سال بعد میلادی شد. افتاد به سال بعد؟ یعنی سیدعلی باید تا سال بعد سماق بمکه؟ بالاخره چی شد؟ ما بررسی کردیم چی شد، چرا در این جلسه کارشناسی نتیجه‌ای گرفته نشد. معلوم شد کارشکنی به سنگ‌اندازی آمریکایی. ایران اول اقداماتش رو انجام بده تا ما بعد تحریم‌ها را برداریم چه کنیم. خب پس هیچی دیگه، کارشکنی و سنگ‌اندازی و زهرخوری و اینا و خب جمع کنی قضیه رو خلاص دیگه. نه جدی میگم، مگه سیدعلی نگفته بود خط قرمز داری؟ خب خط قرمز ولایت رو بچسب، بگو مذاکره بی مذاکره. بعد میگم از همونجا به تیم مذاکره کننده بگو برگرده. من همینجا این نکته را به مسئولین عزیزمون که طرف مذاکره با اروپایی ها و آمریکایی ها هستند هوشمند باشید، زیرکی به خرج بدید، به دشمن اعتماد نکنید. آخه زاغا لخته، اون همه کارشکنی و سنگ‌اندازی و داد و هوار آخرش شد هوشیار باشید. آخه بعد یک گیلاس زهر دیگه هوشیاری واسه سیدعلی میمونه؟ اگه راست میگی یه اقدام عملی چیزی. کلوخنداز را پاداش سنگ است، کلوخنداز را پاداش سنگ است. کنگره تهدید می کند به تحریم های جدید. نمایندگان ولایی ما در مجلس شورای اسلامی طرحی را آماده کردند که اگر دشمن بخواد اقدامی انجام بدهد به ضرورتی اقتضا کند، ما غنیسازی را تا مرز 60% اضافه خواهیم. یواش بابا، وایسا چایه دوم. گفتیم اقدام عملی کن، اما دیگه نه اینقدر. بابای به اندازه سایز دهنت حرف بزن مامون. به نمایندگان ولایی مجلس هم زیاد دل خوش نکن، همشون جام زهری هست. نشنیدی یارو سبحانی نیا چی گفته؟ طرح تهیه شده برای الزام دولت به غنیسازی اورانیوم به میزان حداقل 60% در شرایط فعلی درست نیست و بهانه‌ای به دست طرف مقابل می‌دهد. به نظرم نباید خیلی در این خصوص عجله به خرج داد. این عضو هیئت رئیسه بود. خود رئیسم که یادته چند شب پیش رسایی چی کارش کرد؟ یادت نیست؟ چرا بابا یادته؟ من همینجا اینو بگم با همه اون که بنده میدونم اطلاع دارم مواضع حضرت عالی در سیاست خارجی مواضع محکمیه و همیشه عزتمندانه بوده، ولی اینا بعد از این ملاقات به ملاقات شما اومدن. چرا برنامه ریزای ملاقات رو لغو نکردن در رفتار سویی که اونها داشتن؟ بله، مجلس ولایی که این یارو ماموت جمعه بازار قم براش پپسی با میکنه یه چنین مجلسیه. بالا تا پایینش زهرمالی شده است. واسه همین باید به سیدعلی و دودکشاش گفت الکی تو وافور سیدعلی فوت نکنید، دود و دم راه نندازید. عظما تو فاز زهرخورونه، 2 قدم بعد مجبور واپس به تمرگه. اون وقت سنگ 60% برمیگرده تو ملاج خودتون و هی شروع میکنین قیشقاش رفتن.
شکار